من عاشق شبا بودم، اما الان متنفرم از شب. متنفرم چون یادتو میاد سراغم. متنفرم که اینجوری باعث میشه من دلم تنگ شه. حتی هم متنفرم، اما نمیدونم چی میشه که کارات یادم میره باز مثل دیوونه و دلم واسه تنگ میشه. که همش بوی عطرت و صدا تو سرم میپیچه، که همش تصویرت از جلوی چشم رد میشه. همش توهم میزنم بغلم کردی و بازم مثل قدیم تو بغلت خوابم میبره. همشون چشای قشنگت میاد جلوی چشم و مثل بار اول که تو چشات نگاه کردم همه چی یادم میره. تو که اینا رو نمیفهمی. میفهمی؟ اگه میفهمیدی که الان اینجا بودی. چی شد که یه دفعه تصمیم گرفتی ولم کنی؟ یه دفعه یعنی دیدی دوستم نداری؟ یعنی چشم هم زدی صبح شد دیدی نه این دیگه اون آدمی که من میخوام نیست؟ تو که ناراحتی من واسات مهم بود. چی شد خودت ناراحتم کردی؟ تو که همش حواست بهم بود. بعید میدونم حتی الان اسم من یادت باشه. فکر کنم فقط یه تصویر گنگ از من بیاد توی سرت با اینکه پسورد گوشی من هنوزم تاریخ تولد توه. چجوری تونستی بری؟ چجوری اینقدر بی تفاوت از بغلم میگذری قلبمو خورد میکنی؟ چی شد که ما شد من و تو؟ چی شد انقدر راحت با هم بودن گذشتی؟ میدونم دیگه هیچ وقت نمیشه من و تو ما بشیم، ولی خب احتمال 1% باهات بودنم قشنگ. احتمال دوباره دیدنت. فاصله چی به جون اون همه علاقه آورد، اون همه خاطره. قدم زدن لب دریا، رقصیدن همون زیر بارون، تو جاده آهنگ خوندن. شاید هم اصلا هیچ کدوم از اینا واقعی نیست، همش ساخته ذهن منه. شاید اون رابطمون خوب پیش نرفت که با هم تجربهش میکنیم. شاید خیلی زود تموم شد، ولی از همون چیزای کمی هم که بود فکر نمیکنم چیزی یادت باشه. آخه تو خیلی وقت منو فراموش کردی. فقط من دیر فهمیدم دیگه واسط مهم نیستم. من چشامو بستم، داد زدم، گفتم عاشقتم. تو هم چشاتو رو همه احساسو دوست داشتم بستی. شاید هم میدیدی برات مهم نبود. وگرنه نمیشه که یه آدم امروز عاشق باشه فردا فارغ میشه. فکر نکنم. اصلا چی شد که من انقدر عاشقت شدم؟ میدونی به نظرم عشق خیلی چیز عجیبیه. چون من از همون روز که گفتم مثل دیوونه ها عاشقتم و همه زندگی و هیچکی و جستو ندارم، دقیقا از همون روز حتی تو هم ندارم. چرا تا وقتی فهمیدی من عاشقتم گذاشتی رفتی گفتی این رابطه به درد نمیخوره، بهتره در حد دوست باقی بمونیم. اما الان حتی دوستم نیستیم. منو بین این همه خاطر تنها گذاشتی. الان حتی پشت سرت هم نگاه نمی‌کنی. توی که میگفتی خنده‌هات خیلی قشنگه، همین خنده ها رو هم ازم گرفتی. حتی یادم نمیاد آخرین بار که ته دلم خوشحال بودم. یادت گفتم هیچکی اندازه من دوستت نداره، خندیدی. بازم میگم برو بگرد. مطمئنم بازم کسی اندازه من نمیتونه دوستت داشته باشه. فقط کاش میتونستم یه بار دیگه ببینم، حتی از دورم که شده صدا خنده‌هاتو بشنوم. کاش میتونستم یه بار دیگه محکم بغلت کنم. تو همون بغل واسه همیشه چشامو ببندم. بیخیال. فقط میخوام بدونی همیشه حواسم هست. اول اسمتم هنوز رو تنم یادگاری مونده. یادت نره من همیشه دوستت دارم، حتی بیشتر از قبلا. آخه یه دونه ماه که بیشتر نداریم. ماه تو آسمونم من یادتو میندازه. وقتی که دلم واسه تنگ میشه بهش نگاه میکنم، با حرف میزنم، فکر میکنم تویی، چون برام خیلی شبیه توه. میدونی دیگه ماه منی. اگه میخوای برگردی الان بیا، زنگ بزن، پیام بده. ولی اونجوری که اوایل بودی بیا، همونجوری که من دوستت دارم بیا. این همه تو رفتی چشتو بستی، الان منم میرم چشم میبندم. یه بارم من میشم مثل تو، شاید واقعا زودتر تموم میشد، اصلا زودتر فاصله میگرفتیم. اگه دوستم داشتی برمیگشتی همونجوری که من همیشه دنبالت اومدم. منم الان منتظر میمونم که تو بیای، همیشه منتظرتم. ولی خب نمیشه دیگه، یه سری چیزا رو دوباره تکرار نمیشه کرد. تو هم هیچ وقت بر نمیگردی. ما هم هیچ وقت بر نمیگردیم. 10 سال پیش برمیگردیم
دقیقا 1 سال از اومدن تو زندگی من میگذره. من هنوز مثل روز اول دوست دارم. هنوزم کارات یادمه. هنوزم همه عکساتو دارم نگاه میکنمشون. حتی من تو رو بیشتر از خودم بلدمت. بیشتر از خودم میشناسمت. جونه برم هنوز. فقط الان با سال پیش فرقش اینه که من و تو با هم قریبه ایم. 2 تا آدمی که ممکنه همو بشناسم ولی هیچ حرف و کاری با هم دیگه ندارن. 2 تا آشنا که قریبه شدن. قریبه تر از همیشه. قریبه ترین آشنا.